سلام بر دوستان گلم. امروز میخوام دوباره براتون نون درست کنم. خب ما اولین کاری که میکنیم آردمون رو الک میکنیم. یک پیمانه منم 210 گرم هستش. سه تا پیمانه شد، یعنی 630 گرم آرد. مایه خمیر 1 قاشق و همینطور شکر 1 قاشق. داخل همین آب گرم میریزم 210 میلی لیتر. نمک نصف قاشق غذاخوری، یکم کمتر. به جای روغن 1 2 3 4 5 قاشق غذاخوری شیر بهش اضافه میکنم. روغنم نمیریزم چون در آخر 1 کوچولو کره بهش اضافه میکنم، دیگه روغن نمیریزم. پیمانه بعدی که آب توش هست کم کم اضافه میکنم که ببینم واسه 3 پیمانه آرد چقدر آب لازم داره. یعنی من خودم میدونم اینا رو، میخوام شما بدونید، میخوام به شما نشون بدم. ببین از 2 تا پیمانه تقریبا 1 پیمانه و 1/4 پیمانه رو من استفاده کردم. دیگه اصلا آب نمیخوام، با اینکه خمیرم هنوز ورز ندادم چون میدونم دیگه نمیخوام. خب اینطوری خمیر به همین راحتی، به همین زودی جمع که شد، رو سطح کارمون خمیر رو ورز میدیم. 1 کوچولو اینطوری آرد میریزیم، تقریبا یعنی 1 قاشق غذاخوری الا 2 قاشق غذاخوری آرد، و شروع میکنیم به ورز دادن. یه نون خوب دوستان یه حوصله خوبم میخواد. ببینید هر دفعه یه مقدار آرد میزنم بهش، یعنی هر دفعه 1 قاشق غذاخوری آرد میشه دیگه. الان 2 بار زدم. هر چقدر که خمیرتون خوب ورز بخوره و استراحت طولانی داشته باشه، یه نون خوب دارید. ببینید الان میچسبه دیگه. من در این مرحله 1 کوچولو کره بهش اضافه میکنم. اینقدر فکر کن همون 1 قاشق غذاخوری میشه دیگه اگه آبش بکنیم. اینو اینطوری بهش اضافه میکنم. حالا ببینید که چه اتفاقی پیش میاد. من میخوام امروز از اول تا آخر این خمیر بهتون نشون بدم. دیگه هم آرد بهش اضافه نمی کنم. ببینید دیگه کم کم به میز کار نمی چسبه. اینطوری به این صورت خمیر رو ورزش دادم، جمعش کردم
داخل همون ظرف نه چربش میکنم نه هیچ کارش نمیکنم، نه آرد میریزم، همینطوری میذارم. 1 ساعت میذارم یه جای گرم استراحت بکنه و بعد بهتون نشون میدم خمیر رو. پس تا 1 ساعت دیگه. خب دوستان، بعد از 1 ساعت ببینید که خمیر من به چه صورت اومده. سینی فرتون رو یه دونه از این کاغذها به خاطر اینکه دیگه خیالتون راحت باشه خمیرتون نمیچسبه بندازید. یه کوچولو روغن بریزید روش. ببین در همین حد چربش کردم و این نونو میبرم که بذارم داخل سینی اینطوری به این شکل پهنش میکنم. خودش به همین راحتی باز میشه. من این خمیر رو 2 تا نون درستش میکنم، کوچیکی بزرگی نون بستگی به خودتون داره. در همین حد که باز شد کنجد یه مقدار روش میریزم همین الان. این شکل زیر دستم میبینم که یه جاش نازک و یه جاش ضخیم نباشه. با همین دستان اینو فرمش میدم. اینو میذارم دوباره یه 5 دقیقه دیگه همینطوری بمونه. روش یه پارچه تمیز میندازم. 1 عدد زرده تخم مرغ رو جدا کردم، ریختم داخل ظرف و یه مقداری تقریبا 1 قاشق غذاخوری شیر میریزم داخلش. خب اینم بعد از 5 دقیقه تخم مرغ و شیر رو میمالیم روی این نونا. فرو 1 ربع قبل به درجه همون 250 طبق معمول گرمش کردم. میبرم این نون رو بذارم داخل فر. مدت پختش هست 10 دقیقه با همون درجه‌ای که از اول بود تا آخر با همون درجه 250 هستش. خب دوستان گلم، نونای ما آماده شدش. امیدوارم که خوشتون بیاد. شما هم درست بکنید و از خوردنش لذت ببرید. ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.